زها حسین 18 ساله در مرکز تکنولوژی هایلی باریس کنترل پنل انرژی خورشیدی را می‌آموزد. این دختر جوان سومالیایی آرزو دارد تا من حیث یک برقی در شرکت‌های بزرگ برق کار کند و از طریق شغل خود برای سومالیا روشنی برق را بیاورد. رویاهای این دختر جوان سومالیایی زمان از بین رفته بود که جنگ‌های داخلی خانواده اش را مجبور کرد تا در جاده‌های پرآشوب موگادیشو زندگی کند. زها میگوید که آموزش در این مرکز زندگی و نظریات وی را در قبال این که همه چیز امکان پذیر است تغییر داده است. اگر در این مرکز نمی آمدم ممکن که در خانه کار می کردم و یا هم ازدواج می کردم، اما حالا مهارت های بسیار مهمی مانند نصب لوازم برقی را آموختم و این کار زندگی من است. کورس هایی که در این مرکز تدریس می شوند متنوع است و شاگردان مهارت های آموزش می بینند که از طریق آن به سادگی می توانند در بازار کار استخدام شوند. این در حالی است که خانم حسین از مهارت های به دست آمده اش توانسته است تا مشکلات همسایگان خود را در بخش برق حل کند و به این ترتیب پول هم به دست آورد. خانم حسین یک از چندین زن محدودی است که در بخش برق آموزش می‌بیند، اما مقامات این مرکز آموزشی پیش بینی می‌کنند که وضعیت به زودی تغییر می‌کند، یعنی زنان بیشتر مصروف آموزش در رشته برق خواهند شد. بادری عبیدی باریس از این مرکز تکنولوژی میگوید که آنان شاهد افزایش زنان در این بخش میباشند. زنان در این کشور به گونه سنتی در بخش برق کار نمی کنند، اما حال به نظر می رسد که جهان تمایل بیشتری به سوی تعادل جنسیتی در بخش اشتغالزایی دارد. زنان در سومالیا نیز جسورانه تلاش می کنند تا به مشاغل مهم در این کشور دست یابند. در آغاز تعداد زنان بسیار اندک بود، اما حالا 21 زن برقی در این مرکز حضور دارند و ما توقع افزایش صدها زن دیگر را در این بخش در آینده داریم. خانم حسین امیدوار است بعد از اینکه او یک برقی شود زنان بیشتری در این راستا تشویق شده و داخل این حوزه شوند و آینده بهتر داشته باشند. اما خانم حسین این را نیز افزود که در اجتماعی که نقش زنان فقط برای کارهای خانه محدود شده است، کار کردن در بیرون از منزل او را با آزار و اذیت نیز روبرو ساخته است. مردم هیچگاهی شاهد کار یک دختر خانم در بخش برق نبوده و از این رو بعضی اوقات مرکز توجه مردم قرار می گیرم، به خصوص زمانی که با همکاران مرد کار می کنم و یا هم لوازم برقی را ترمیم می کنم. احساس شرم می کنم زمانی که مردم دست جمعی به دیدن من می آیند. مردها در سومالیا وظایف مهم و عمده را در دست دارند و بر تصامیم بزرگ نیز نفوذ دارند. حقیقتی که زنان در محیط کاری با آن روبرو هستند. اما زها حسین 18 ساله میگوید که این وضعیت نمیتواند که مانع کار وی شود تا او را از یک زندگی بهتر باز ماند. رویا زمانی، تلویزیون آشنای صدای امریکا، واشنگتن.